درود و صد درود و به نام خدای رنگین کمان. امیدوارم هر جایی که هستید شاد باشید و پیروز و آماده باشید که یه در واقع روز دیگه ای رو با هم شروع کنیم. امروز چهارشنبه است، 20 دسامبر 2023، روزهای آخر ساله. یه نگاهی بکنیم ببینیم که دیروز که سه شنبه بود و یه سری داده های تورمی داشتیم، دیروز شد به چه صورت گذشت و چشم اندازمون از امروز چیه و چه انتظاراتی باید از امروز داشته باشیم. من تقویم اقتصادی رو بذار شیر کنم روی تصویر. این تقویم اقتصادی روز گذشته است. روز گذشته هم طور که میبینید دادایی که ما تمرکز داشتیم بهش و دیروز هم در مورد صحبت کردیم، دادای تورم بود. از یعنی مهمترین دادایی که داشتیم جلسه بانک مرکزی ژاپن بود، دادای تورم اروپا بود و تورم کانادا و همینطور دادای مسکن در ایالات متحده. و امروز هم تو الان که در خدمت شما چند دقیقه قبل دادای تورم بریتانیا منتشر شد. ابتدا شروع کنیم با دادای تورم روز گذشته. یه در مورد بانک مرکزی ژاپن فکر می‌کنم دیروز صبح صحبت کردیم. من یه بار دیگه کوچولو توضیح بدم که بانک مرکزی ژاپن همونطور که پیش بینی می‌شد نرخ بهره رو در منفی 1.5% حفظ کرد، تغییری در این نداد همونطور که اینجا می‌بینید و نشانه‌هایی هم از این که قرار سیاست های پولی و مالیش رو تغییر بده در اینم ندیدیم. حتی ما اینو با توجه به اینکه اصلا دادای اقتصادی رو ما داریم، حتی خیلی از ناظران میگن که حتی اگر بانک مرکزی ژاپن بره به سمت سیاست های مثلا تغییر نرخ بهره از 1.5% به 0%، یعنی خروج از نرخ بهره منفی، همچنان محرک های دیگر اقتصادیش رو پابرجا نگه خواهد داشت تا زمانی که اقتصاد ژاپن بتونه بهتر از اون چیزی که قبلا پیش بینی میشد رشد کنه. چون بانک مرکزی در ژاپن کاملا مخالف دیگر بانک ها سیاست های انقباضی خودش رو به هیچ وجه شروع نکرده هنوز و کاملا داره سیاست اقتصاد حمایت میکنه. یکی از دلایلش امکان اینه، یعنی ژاپن با توجه به منابع مالی که داره، با توجه به شرایط تورمی که داره، امکان این سیاست انبساطی، ادامه سیاست انبساطی رو داره، برخلاف چین که به دلیل اینکه نرخ بهره رو ثابت نگه داشت و سیاست گذارا به این اعتقاد دارن که توانایی، یعنی فضای بیشتری برای سیاست های انبساطی نداره، بازار سهام در چین عملکرد خوبی نداشتن و به این واکنش مثبتی نشون ندادن. اما در اروپا دادای تورمی که منتشر شد نشون داد که تورم همونطور که پیش بینی میشد به 2.4% رسید. حتی تورم ماهانه در ماه نوامبر 0.6% کاهش داشت، خیلی بیشتر، یعنی 0.1% بیشتر از اون 0.5% کاهشی که بازار انتظار داشت. تورم بدون در نظر گرفتن مواد غذایی و انرژی هم از 4.2% به 3.6% رسید. هم بر اساس طبق پیش بینی ها بود و چون تورم ماهانه بیشتر از انتظارات البته کاهش پیدا کرد، ما اون انتظار سیاست انبساطی مقدار سریعتر از بانک مرکز ژاپن همچنان میتونیم زنده نگه داریم. در کانادا اما یه مقدار شاید متفاوت بود. تورم با اینکه از 2.8 در واقع تورم از 2.7% ماه اکتبر به 2.8% افزایش پیدا کرد، هرچند رشد ماهانه 0.1 در واقع درصدی تورم هسته رو ما داشتیم، یعنی بدون در نظر گرفتن مواد غذایی و انرژی، ولی تورم در واقع عمومی هم 0.1% افزایش پیدا کرد. دلیل اصلی رشد تورم در کانادا افزایش قیمت مواد غذایی هستش. این قیمت مواد غذایی یه مقدار تورم عمومی رو نگه داشت، در واقع بالاتر نگه داشت. به صورت کلی تورم در کانادا زیاد دلچسب نبود و اون انتظاری که ما شاید بانک مرکزی در کانادا بخواد زودتر از انتظارات بره به سمت سیاست انبساطی، یه مقدار اون انتظارات رو از بین برد. هرچند قیمت مواد اولیه 4.2% کاهش پیدا کرد، اما مواد غذایی و خدمات هستن که تورم رو بالا نگه داشت. در مورد دادهای مسکن، مجوزهای ساختمانی که صادر شده کاهش پیدا کرد، ریستولش 2.5%، اما داده ها نشون میدن که پروژه های مسکونی که ما انتظار داشتیم کاهش پیدا بکنه به در واقع 1.356.000 تا، افزایش پیدا کرده به 1.560.000، شروع شده و این نشون میده که درخواست ها برای بازار مسکن در امریکا بسیار بسیار زیاده و این برگشت میتونه یه مقداری نسبت به اینکه اقتصاد ایالات متحده همچنان قدرت خودش رو برای رشد بیشتر حفظ خواهد کرد و برمان روشن در زنده نگه داره. امروز هم داده تورم هم تولید کننده هم مصرف کننده از بریتانیا رو داشتیم. می‌بینیم که تورم مصرف کننده از 4.6% پیش بینی می‌شد به 4.3% برسه، رسید به 3.9%. تورم ماهانه هم 2% کاهش پیدا کرد، در صورتی که برعکس پیش بینی می‌شد 2% افزایش پیدا بکنه. اینا نشون میدن که بانک مرکزی در کانادا در بریتانیا هم میتونه
مثل بانک مرکزی در اروپا و امریکا به سیاست انقباضی خودش پایان داده باشد و این پایانی باشد در برای چرخه افزایش نرخ بهره و ما کم کم انتظار کاهش سیاست انقباضی رو در سال آینده داشته باشیم. اما گزارش ذخایر نفتی را ما دیشب داشتیم از ایالات متحده که میزان افزایش ذخایر نفتی رو نشون میده که برخلاف اینکه پیش بینی شد ذخایر نفتی 2,233,000 بشکه کاهش پیدا بکنه، بین سالش 1,000,000 بشکه افزایش پیدا کرد. امروز دادهای رسمی رو خواهیم داشت، بخش رسمی رو ببینیم که میزان ذخایر به چه صورت. پیش بینی میشه که میزان ذخایر نفتی سالش اینجا سالش 2,000,000 بشکه کاهش پیدا بکنه، ولی خب احتمالاً افزایش رو داریم. جفکا حالا در مورد چیز جفکا در مورد این چی میگم بهش شاخص جفکا فکر کنم اگه اشتباه نکنم در وبینار هفته گذشته در موردش صحبت کردیم، توضیح دادم که اصلا جفکا چیه و به چه اهمیتی داره. از منفی 27.6 به منفی 25 یک دهم کاهش پیدا کرد، افزایش پیدا کرد. در واقع اینطوری میتونیم بگیم که نشون میده که شرایط اقتصادی در آلمان یه مقدار داره در اون وضعیت بد مثبت میشه، یعنی تو ضرر داره سود میده. تورم تولید کننده ژاپن آلمان رو هم ما داشتیم که کاهش نیم دهم درصدی رو داشت که نشون میده که تورم در اروپا اکثر کشور اروپایی تقریبا داره قابل کنترل میشه. اینا مهمترین داده که داشتیم. داده واردات صادرات تجاری ژاپن هم نشون میده که میزان صادرات 2 درصد کاهش پیدا کرده و همین باعث شد که در واقع تراز تجاری در ژاپن از منفی 66 به منفی 700 از منفی در واقع 661 به منفی 776 ممیز 9 یا منفی 770 تقریبا بیلیون برسه. این نشون میده که در واقع صادرات ژاپن در ماه نوامبر با توجه به تقویت نسبی ین یه مقدار ضعیف‌تر شده. امروز در ادامه علاوه بر سخنرانی که من دیدم، میگم دیروز سخنرانی آقای پاول رو هم داشتیم که و یه سری از اعضای بانک مرکزی امریکا دوباره تاکید کردن رو سیاست‌های انبساطی تر و همین مسئله باعث شد که این مقدار امروز دوباره بذار من چارت نشون بدم بهتون، باعث شد که کجا رفتیم دلار دیروز یه مقدار شرطش بهتر بشه، این شاخص دلار ضعیف‌تر بشه. همطور که می‌بینید این شاخص چارت دلاره. دلار دیروز بعد از سخنرانی‌هایی که از اعضای بانک مرکزی داشتیم در ایالات متحده یه مقدار تضعیف شد و دوباره تحت فشار قرار گرفت که همین مسئله باعث شد که در واقع همین در واقع سیاست‌هایی که ما می‌بینیم به سمت سیاست انبساطی تر و در واقع اجرای سیاست صحبت‌های تسهیلی که اعضای بانک مرکزی آمریکا داشتن باعث شد که دلار یه مقدار تحت فشار قرار بگیره، هرچند موقتی بود و امروز احتمالاً این ضرر دیروز جبران بشه و همین باعث شد که S&P 500 و دیگر شاخص ها دیروز دوباره رشد کنند. در اون مورد صحبت کردیم، رشد آرام و نرمی تا انتهای سال خواهیم داشت. من حتی فکر می‌کنم که این مقدار این رشد در این جایی در آینده متوقف بشه و یه اصلاح خیلی کوچولو داشته باشیم تا مردمون تیک پروفیت های آخر سالشون رو انجام بدن. یعنی در واقع اون تیک پروفیت های آخر سال باعث میشه که یه اصلاح کوچیکی نواخر داشته باشیم. اما در مورد بحث سوخت همونطور که پیش بینی میشد تا انتهای سال با توجه به درخواست هایی که برای تعطیلات وجود داره روند نرم سعودی میتونه ادامه پیدا بکنه. این کلیت بازارها بود. اگر بازم در انتها سوالی داشتید، امروز دادهای مسکن رو هم از ایالات متحده خواهیم داشت در ادامه که پیش بینی میشه برای در واقع فروش خونه های نوساز، خونه های موجود که اونم پیش بینی میشه که یه مقداری ضعیف تر باشه. اما دلیل اصلی اینه که پیش بینی دلیل اصلی این پیش بینی اینه که در واقع مردم نمیخوان بفروشن و در واقع فروش نه اینکه میزان مسکن برای فروش کمه. اما امروز مهمترین توجه بازار روی سی بی کانسومر کانفیدنس خواهد بود، شاخص احساسات مصرف کننده مؤسسه سی بی که پیش بینی میشه از 102 به 103 و 8 تا 104 افزایش پیدا بکنه که اگر این اتفاق بیفته خیلی برای اقتصاد میتونه خوب باشه، به این معنی که اقتصاد ایران میتونه برگرده و اون دلار اگر اینطوری بشه دلار بیشتر تحت فشار قرار میگیره و بازار سهام رشد خواهد کرد. این کلیت وضعیت بازار امروز بود. حالا اگه در ادامه سوالی داشتید زیر همین ویدیو میتونید بنویسید. وبینار آخر هفته هم فراموش نکنید که در مورد با کری ترید صحبت میکنیم و این خیلی خیلی به نظر من وبینار مهمی میتونه باشه و کمک کننده باشه. کری ترید توضیح خواهیم داد که چیه و کاربردش در بازار فارکس به چه صورته. بچه‌ای که در کلاب هاوس هستید بالا لینکش گذاشته شده، بچه‌ای که در اینستاگرام میبینید یا در یوتیوب، در یوتیوب زیر ویدیو هستش، در اینستاگرام هم بالا در بالای اتاق پین شده. تا فردا که دوباره فرصت بشه در خدمتتون باشیم. خدایا رو نگهدارتون.